لوبیا پلو با گوشت، ولی به شیوهی که توی هر لقمه گوشت بیشتر از همیشه حس میشه. میخواید بدونید چطور؟ پس با من همراه باش تا یه ترفند خیلی جذاب بهت بگم. برای این لوبیا پلو خوشمزه نیاز داریم به 2 عدد هویج که با خلال کن به صورت رشته‌ای در آورد. داخل تابه مقداری روغن ریختم. هویج رشته‌ای رو ریختم توش رو یه هم زدم و گذاشتم تا مقداری نرم بشه. تا هویج داشت تفت می‌خورد 2 عدد پیاز داشتم به صورت نگینی ریز خورد کردم. پیاز معمولاً به عنوان پایه طعم دهنده لوبیا پلو هست. پس دست و دلباز پیاز بریزید. حالا هویج به اندازه تفت خورده و بافتش نرم شده. از روغن جدا کردم و داخل همون روغن پیاز رو تفت دادم تا سبک و طلایی بشه. تا پیاز داره تفت میخوره بریم سراغ اصل کاری که گوشت رو هم مزه‌دار کنیم هم کاری کنیم که بافت گوشت از هم باز بشه و موقع سرخ کردن گوله نشه. 300 گرم گوشت چرخ کرده رو داخل ظرف گودی ریختم. بهش پوره گوجه فرنگی اضافه کردم و با چنگال هم زدم تا بافت گوشت از هم باز بشه. توی این مرحله میتونید به جای پوره گوجه فرنگی از آب سردم استفاده کنید، ولی پیشنهاد میکنم حتما از پوره گوجه استفاده کنید که طعم بی‌نظیری به لوبیا پلو میده. پیاز که تفت خورد بهش ادویه ها رو زدم که شامل زردچوبه، فلفل سیاه، ادویه پلویی بود. همه رو با هم تفت دادم تا عطر ادویه ها آزاد شه. بعد گوشت چرخ کرده با پوره گوجه رو ریختم روش و هم زدم تا رنگ گوشت تغییر کرد. در تابه رو گذاشتم تا آب گوشت کشیده بشه و مزه ها به خورد هم برن. وقتی آب گوشت کشیده شد، لوبیا سبز آماده که از قبل فریز کرده بودم بهش اضافه کردم و هم زدم تا همه مواد با هم مخلوط شه. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو را لایک کنید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. نمک سس رو هم اضافه کردم و هم زدم. مواد داخل تابه را کنار زدم و مقدار کمی روغن ریختم. بعد 2 قاشق غذاخوری رب اضافه کردم و تفت دادم تا رنگ و مزه رب آزاد شه. داخل کانال کلی پلوی خوشمزه هست. لینک پلیلیستشون رو براتون میذارم داخل دیسکریپشن. دوست داشتین یه سر بزنید. سس آماده است. 10 دقیقه زمان دادم تا به روغن بیفته. به آب در حال جوش نمک زدم و برنج از قبل خیس خورده رو ریختم داخلش و هم زدم تا دونه های برنج به هم نچسبن. بعد از اینکه دونه های برنج از وسط قابلمه بالا اومدن موقع آب کشی کردن برنج هستش. داخل قابلمه مقداری روغن ریختم و ته‌دیگ سیب زمینی گذاشتم. شما میتونید ته‌دیگ مورد علاقه خودتون رو بذارید. یه لایه برنج ریختم و لایه بعدی از سس گوشتی و بعد لایه دیگه برنج. هویج رو جدا ریختم تا رنگش داخل غذا حفظ شه. به نظرتون متفاوت بود یا نه؟ کامنت کنید ببینم دوست داشتین؟ مقداری پودر دارچینم اضافه کردم که عطرش داخل لوبیا پلو هوش از سر آدم میبره. البته بهتره پودر دارچین روی گوشت ریخته بشه که من فراموش کردم. لایه آخرم برنج ریختم و چند سوراخ ایجاد کردم تا برنج بهتر دم بکشه. با شعله ملایم گذاشتم تا لوبیا پلو به مدت 45 دقیقه حسابی دم بکشه. بعد مقداری روغن پخت و پز گذاشتم داغ شد و ریختم روی لوبیا پلو. 5 دقیقه در قابلمه رو گذاشتم تا دونه های برنج از هم باز بشن. به به ببین چی شده. یه لوبیا پلو خوش رنگ و خوش عطر که با هر لقمه حس می‌کنی داری گوشت می‌خوری. امیدوارم شما هم درست کنید و کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. ممنون که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.